سلام بچه، اسم من هدیه است و به این ویدیو خوش اومدین. توی این ویدیو این ابرو رو از 0 تا 100 نقاشی میکنم. اگه به این ویدیو علاقه دارید لایک کنید، سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا هر ویدیو جدیدی که من گذاشتم شما اولین نفری باشین که اونو میبینید.